با سلام و درود خدمت شما. این ویدیو برای شما و برای کسانی است که علاقه‌مند طبیعت، فعالیت و اکتیویتی است و اگر میخواهید یک چند تا راهکار ساده برای فعال بودن و در طبیعت بودن و حرکت داشتن، مخصوصا برای کسایی که به سن سال خود ما هست، یعنی در میان سالی هست، می باشد و شما را دعوت میکنم که ضمن لذت بردن از مناظر زیبای شوارزوالد این چند تا توصیه و راهکار که بر اساس تجربه در سالهای گذشته برای این جانب به دست آمده است را خدمت شما تقدیم میکنم. اول اینه که یک سوال از شما دارم: چند وقت است که در طبیعت نبودین؟ چند وقت است که شرشر آبشار یا در کنار یک چشمه یا در یک جنگل زیر سایه درختان و یا مثلا در یک کوه تپه بالای یک سنگ همچنین جاهایی نبوده اید؟ خب اگر این در حد چند روز است مشکلی نیست، اگر در حد یک ماه دو ماه هست هم به هر حال قابل جبران است، انشاءالله در ماهای آینده جبران میکنید. ولی اگر این در حد یک سال و دو سال و سه سال و چند سال است، این نشانه یک مشکل است و مخصوصا برای کسایی که مثل ما با پس زمینه و بک‌گراند بسیار اکتیو و جاهای افغانستان اینجا بودن، زندگی بسیار پرتحرک بوده و طور طبیعی مردم برای فعالیت‌های روزانه از حرکت و کار و اینا استفاده میکردن. ولی ناگهان بر اثر تحولات این افراد، کسایی مثل ما مثلا، منتقل شدن به یک سرزمین دیگری که مثلا محصور است در یک آپارتمان و اطرافش هم ناشنا هست و فعالیت های بسیار کمی دارد. این میتونه یک زنگ خطری باشه برای از افراد. بیماری قند یا شکر، فشار خون، چربی زیاد و وزن بالا اگر داشتن و حتی اگر هم زمینه ارثی هم نداشتن، این میتونه یک علامت خطر برای از دوستان باشن که باید برگردن به طبیعت. باید برگردیم به طبیعت، هیچ چاره‌ای نداریم. مخصوصا همه انسان ها، یعنی ما بدن ما، سلول ها ما طوری ساخته شده است و طوری از اجداد ما به ارث رسیده که دائم باید در حال حرکت و دویدن باشیم. بنابراین این زندگی فعلی، زندگی شهری به هر حال عوارض خیلی زیادی داره که هنوز با جنوم ما، با ساختار کدهای بدنی ما ناسازگار. بنابراین ما مجبور هستیم که باید به طبیعت برگردیم و همیشه باید فعال باشیم. اما چند تا راهکار خلاصه برای شما من بر اساس تجارب خودم تقدیم میکنم. اولین از این است که سعی کنید برای خود یک برنامه روزانه داشته باشید. ساده ترینش این است که مثلا در گوشیتان، در موبایلتان برنامه هلس که هست را فعال بکنید و برای خود مثلا یک تعداد قدم شمار تعریف بکنید. حداقل قدم شماری که شما میتونید مثلا 6000 هست. به نظر ما حداقلش روزانه میتونه 6000 قدم باشه و بیشتر ایدئال این است که مثلا حدود 10000 قدم باشه. اما اگر حداقل مثلا رو تنظیم کنید روی 6000 قدم، چون یک مقدارش به هر حال تحرکات ساده، تکان دادن گوشی اینا هست، ولی این 6000 قدم الی 10000 قدم رو سعی کنید که به اصطلاح طور روزانه به این هدف برسید. بهترین ورزش به نظر ما پیاده روی، یکی برای هر سنی، برای هر جنسی، برای هر نوع انسانی قابل اجرا هست. پیاده روی البته خیلی ساده هم نه، بلکه پیاده روی یک کمی تیزتر، به اصطلاح بهش بریسک میگیم، یک کمی که به اصطلاح ضربان قلب شما از حالت عادی، از حالت استراحت بیشتر شود. ضربان قلب خود مثلا عادی اگر 100 است، وقتی شما کم تیزتر را برین مثلا در حد 150 تا 200 برسه، اینا خیلی میتونه خوب باشه. دور بر 150 به یه حد پیاده روی. خب حالا مدت زمان از چقدر باشه؟ هر شود که هر قدر بهتر بتونین، بس به توانایی شما بهتره، اما حداقل باید نیم ساعت باشه. دلیلش این است که این نیم ساعت پیاده روی روزانه
این ثابت شده در لحاظ علمی که تا نیم ساعت ما بدن ما از همون قند خون یا موادی که به اصطلاح تغذیه کردیم، یعنی قند خون تا نیم ساعت همون غذایی که مصرف کرده قند خون به طور طبیعی ثابت میمونه تا نیم ساعت. وقتی شما اگر مثلا ورزش خیلی تند نبکنید، پیاده روی بکنید، تا نیم ساعت هیچ تاثیر نمیکنه. همون قند خون، میزان قند خون شما همون قدر هست که قبلا بوده مثلا بعد از غذا. ولی بعد از نیم ساعت این قند خون کاملا مصرف میشه، به اصطلاح تخلیه میشه، مصرف میشه و بعد از این شما بدن شما مجبور میشه از ذخایر خود استفاده بکنه. یکی میره طرف مواد داخلی از جمله چربی و مواد زایدی دیگه، هر چیزی که قبلا استور شده، ذخیره شده، میره سراغ از اونها و از اونها استفاده میکنه. یکیش میتونه خیلی برای شما مفید باشه، برای از بین بردن چربی ها و مواد زاید غیره و ذالک. و شما میدونین که اگر در هر چیزی مثلا در خانه شما، در یخچال شما مواد را همین رقم بدون مصرف مدت طولانی ذخیره بکنید، میپوسه و یک مشکل ایجاد میکنه در داخل بدن همین رقم. مخصوصا چربی ها و مواد زاید وقت زیاد میشه، اولش اینه که اینا یک حالت پنبه‌ای داره که رگ‌های خونی را به اصطلاح فشار میده و رگ‌ها را تنگ میکنه و باعث افزایش فشار، چیزی به نام فشار، و همینطور در اطراف قلب، در اطراف شش و سایر اعضا و اندام ما چربی ها میتونه جمع شود و باعث به اصطلاح مشکل در جریان خون رسانی شود. همین چیزی است که به نام هایپرتنشن یا فشار خون مشهوره و یک مخصوصا با افزایش سن هم زیاد میشه. پس اولین راهکار تنظیم برنامه روزانه شامل حداقل 6000 تا 10000 قدم که این بهترین حالتش این است که بعد از غذا باشد، نه بلافاصله، یک کمی بعد از غذا، مخصوصا بعد از غذای شب اگر باشد خیلی بهتر است. حداقل باید نیم ساعت باشه و این نیم ساعت هم باید یک کمی تند باشه. اگر بتونین که یک کمی جاگینگ کنین، یک کمی بدوین چه بهتره. اگر هم نمیتونین سعی کنید یک کمی تند راه برین و بیشتر از نیم ساعت و اگر این به یک ساعت برسه چه بهتر، ولی حداقلش باید نیم ساعت باشه تا قند خونی معمولی که در بدن شما ذخیره شده هست و داخل خون شما هست اونها مصرف شود و بعد شما به زندگی حداقل حالت ساده و نرمال برسین. ولی اگر میخواین که افزایش وزن زیادتری دارین و این وزن کنترل بکنین، چربی ها را بیشتر از بین ببرین که اینا تبدیل به غده های بدخیم نشوه، تلاش بکنین که بدوید و برنامه را از 1 ساعت به 1 ساعت برسونین، از 1 ساعت هم بیشتر. و این برنامه ها قطعا مؤثر است و تجربه هایی که ما داشتیم مثلا در برنامه کوهنوردی و غیره، ما چند روز مثلا پشت سر هم در کوه و دشت ها پیاده روی کردیم، حداقل وزن که ما کم کردیم 4-5 کیلو، بعضی وقتا تا 7-8 کیلو هم ما در یک برنامه مثلا یک هفتگی وزن کم کردیم و این کاملا عملیه. اگر یک برنامه سخت با فشار بیشتر باشد این قابل کنترل است. بسیار خوب، این تقریبا این برنامه رو همه میتونه اجرا بکنه، حتی کسایی که مشکل حرکتی داره با مچوک و با عصا و با ویلچر هم این نوع تحرک امکان پذیره. ولی برای بعضی ها ممکنه واقعا امکان نداشته باشه، جای محصور است، زندانی هست، این میتونه در خانه در جا بدوه یا وسایل ورزشی که مثلا وجود داره، مثلا میزای متحرکی که بالای از اون میدوین، از چیزها هم استفاده بکنه جایگزین. ولی هیچ چیزی جایگزین پیاده روی برنامه در طبیعت، در فضای باز که اکسیژن بیشتری داره. یک از مشکلات همینه که در خانه معمولا هوا آلوده به خاطر محیط شهری و غیره و ذالک، مقدار به اصطلاح غلظت اکسیژن اگرچه مقدارش برابره اما گازهای سمی دیگه هم در محیط فراوانه. وقتی شما در طبیعت مانند از این در یک جنگل میین، اینجا
درختها طور طبیعی گازهایی مثل اکسیژن و برخی مواد شیمیایی مفید دیگر هم آزاد میکنن که واقعا با تنفس از اینا شما یک جان تازه. بسیار خوب. برنامه بعدی، مرحله بعدی برای کسایی که یک کمی میخوای جدیتر کار بکنه، بیشتر کار بکنه، برنامه هفتگی است. برنامه هفتگی یک نوع میتونه تفریح باشه، چکر باشه، کوهنوردی باشه، پیاده روی باشه، یا یک جایی در جنگل و طبیعت و یا مسافرت باشه. بنابراین برای خود علاوه بر برنامه روزانه یک برنامه هفتگی هم داشته باشین که در مناطق نزدیک خود جستجو بکنین که اینجا کدام پارک کوهستانی، کدام جنگلی، کدام محیط جالبی هست که با اونجا برای تفریح در آخر هفته هم برای ورزش برین. یک مقدار مجبور میشوید که حرکت بکنید، چون اگر در خانه باشین قطعا استراحت میکنن یا با رسانه‌های جمعی با موبایل مصروف میشین و این خودش خیلی میتونه مضر باشه. ولی همین که حرکت بکنه، ولو اینکه چی با وسیله شخصی باشه و مخصوصا اگر با وسایل عمومی باشه، یک شهر دیگه ای سفر بکنین، باعث سوزاندن کالری بیشتر، قند بیشتر و مسافرت بیشتر میشه که میتونه برای شما ارمغان بیاره. این رو البته باید جستجو بکنین بسته به مقدار مصرف و چیز از زندگی اطراف خود، شهر و محیطی که هستین پیدا بکنین. یک برنامه هفتگی هم داشته باشین. این برنامه هفتگی خوبیش اینه که میتونه برای کل فامیل یا چند نفره هم باشه. شما میتونید با دوستان، فامیل، اقوام و آشناهای خود هم این برنامه و پلان داشته باشین. یک غذای، یک مسائل ساده هم با خود داشته باشین و با چنین برنامه هفتگی بیرون. بسیار خوب. بعد از این میرسیم به برنامه سوم، برنامه ماهانه یا هر چند ماه یا هر فصلی یا حداقل سال یک بار. بنابراین در برنامه ماهانه و فصلانه و سالانه شما یک برنامه طولانی تر، مثلا یک هفته، یک ماه رو برای خود در نظر داشته باشین که میتونه یک برنامه کوهنوردی باشه، طبیعتگردی باشه یا مسافرت به یک کشور دیگه و یک محیط ناشناخته دیگه باشه. این هم خوبه. البته این نیاز به بودجه داره، نیاز به امکانات داره، نیاز به دوستان و رفقا و آشنا یعنی هماهنگ داره و یک مقدار ابزار و وسایل هم لازم داره. ولی حداقل سالی یک برنامه مخصوص برای خود داشته باشین. سعی کنید که در طول سال که کار میکنین برای خود یک جایزه یا یک تفریح مناسب در نظر بگیرین و هیچ بهتر که این رو مثلا شما برنامه ریزی بکنین از قبل برای جاهای که طبیعت خیلی بکر داره، مثل کوههای آلپ یا هندوکوش، هیمالایا، کشورهای آسیای میانه مثلا قرقیزستان، تاجیکستان، این جاها، یا حتی در آمریکای جنوبی، آمریکای شمالی و جاهای مانندی از این. فرق نمیکنه اگر مثلا در افغانستان هستیم، هم مثلا برای بدخشان، پنجشیر و بامیان و یک سفر سالانه رو در نظر داشته باشین. چون کشورهای دیگه هر کشور خودش در اطراف محیطای بکر و تازه بیشتری داره. بسیار خوب. این سه نوع برنامه علاوه بر که این برنامه روزانه، هفتگی، ماهانه و سالانه اگه بخواه به طور منظم و خوب انجام شود، یک راهکار دیگه اینه که شما سعی کنید که در تیم و گروپ شامل شوید. تنهایی هم خوبه ولی معمولا تنهایی ضمانت اجرایش خیلی کمه، آدم تنبلی میکنه برای خودش، فلسفه میگه نه امروز نمیشه فردا میرم از این حرفا. ولی اگر با یک تیم باشین و یک گروه باشین، به همون ننگی از اونا هم شما گیر میکنید و حتما چانس از اینکه این برنامه ها رو اجرا بکنید خیلی زیاده. این راهکار میتونه که اول در اطراف خود بگردین، اگر کدام باشگاهی، کلبی
یا گروه های فعال اجتماعی وجود داره که اینجور برنامه های پیاده روی، طبیعت گردی یا ورزش های سبک جمعی دارند. اینا را جستجو بکنید، با اونا عضو شوید. وقتی با اینا عضو میشوین، بعض از اینا مثلا یک حق عضویتی داره، مثل هر باشگاه دیگه. مثلا شما در جیم میرین، جیم هم خوبه، ولی برنامه هایی که فعالیت های طبیعت گردی اینا داشته باشه، اینا شما حتما یک حق العضویت پولی پرداخت میکنین و چون پول پرداخت کردین، بعد از او بیشتر تشویق بشین که در این برنامه شرکت بکنین. و اگر در اطراف شما چنین باشگاهی نیست یا مثلا افرادی نیست، شما با دوستانتان، با اعضای فامیل و غیره سعی کنین این گروپی را بیاندازین که ضمانت اجرایی بیشتری داشته باشه. نکته بعدی در مورد وسایل و امکانات است. هر شود که بستگی به میزان فعالیت شما داره. در برنامه روزانه و هفتگی چیزی که شما لازم دارین یک کفش خوب است. کفش واقعا مهم است. سعی بکنید که روی کفش، چی برای زندگی عادی چی حتی برای ورزش، برای کفش سرمایه‌گذاری بیشتر بکنید. کفش های بهتر، کفش هایی که حداقل زیره خوبتر و قابل انعطاف داشته باشه که وقتی پای شما یک سنگ، چوبی، چیزی میخوره، به اصطلاح او ضربه را به موچ پای شما و حتی به کمر شما وارد نبکنه. یعنی به جای این که ما مثلا خیلی از ورزش های پیاده روی اینا و دوش به جایی که مفید باشه، اگر کفش مناسب نداشته باشه، قطعا با مشکلات بیشتری در دیسک کمر و مثلا پیچ‌خوردگی موچ پا و غیره و زالگ رو برامشون که شما را بیشتر ناامید میکنه. بنابراین سعی کنید یک کفش، اگر میدوید کفش مخصوص دوید، اگر پیاده روی میکنید سعی کنید کفش مخصوص پیاده روی که زیره و کفش واقعا نرم و پهن و قابل انعطاف باشه. علاوه بر او یک لایه نرمی که در کفش گذاشته میشه سعی بکنید تهیه بکنید که اونا تا حد زیاد لایه اسفنجی که میتونه ضربه‌گیر باشه. با چپلق و با چیزهای دیگه واقعا ورزش کردن و پیاده روی و اینا امکان پذیر نیست، بلکه آسیب پذیر. پس کفش از همه مهمتره. بعد از او اگر در برنامه‌های هفتگی و ماهانه و سالانه کوهنوردی اینا میرین، اون وقت باید وسایل دیگه و بیشتری تهیه بکنین که اینا میتونه از شامل همه چیز باشه. کفشای مخصوص کوهنوردی اینا خیلی گرانه دیگه. یک از چیزهای دیگه استیک است یا تیاق و عصا. از تیاق و عصا اصلا نترسین. سعی بکنین که تیاقای اگر در کوه جای ناهموار میرین، حتما از عصا یا همین استیک ها استوک استفاده بکنین. اینا هم تنهایی یکیش به درد نمیخوره، بلکه باید زوج باشه و اینا به طور درست و مناسب استفاده شه و مخصوصا در سربالایی ها و مخصوصا در سرازیری ها اینا خیلی مفیده. دلیل از این که تا 20% تا 50% وزن را این وقتی از هر دو دست با عصا استفاده میکنید تا 30-40% از وزن شما را به جایی که بر موچ پا و زانو اینا وارد شه و از طریق از این دست ها به زمین منتقل میشه و این را اصلا مایه خجالت و نگرانی نیست که شما را بگین که کسی که از عصا استفاده میکنه اینا فقط پیرمرد و پیرزاله. نه، جوان ها هم وقتی در کوه مناطق ناهموار میره باید از اینا استفاده بکنه، مثلا کسایی که وزن بیشتر داره. در غیر از اون مخصوصا در سراشیبی ها واقعا وقتی پایین میایین اگر عصا نداشته باشین مفاصل زانوی شما آسیب میبینه. وسایل دیگه لباس، غیر از کفش، لباس، جوراب، کلاه حتما خیلی مهمه. امروز که ما حالا در سایه درختانم، در غیر از آفتاب صورت شما و چشم شما آسیب برسانه، مواظب آفتاب باشین. حتی روزایی که جایی که خیلی آفتابی نیست مثل از این سایه هست، بهتر است که شما از کرم ضد آفتاب استفاده بکنید، از پوست خود
مراقبت کنید. در دیگه اگر مثلا مسافرت های دور انجام میدین، مخصوصا کمپینگ انجام میدین، باید خیمه مناسب، خیمه انفرادی، خیمه گروپی اینا هم لازمه، کیسه خواب یا بستر خواب اینا و خیلی وسایل دیگه، مواد غذایی که در سفر هست، اینا بحثای مفصل تر است برای کوهنوردی که این ما انشالله اگر وقت شد در یک فرصت دیگری خدمت شما تقدیم خواهیم کرد و برای این روز فکر میکنم همینقدر کافی باشد.